سلام، به کانال هالیوود خیلی خوش اومدید. مصاحبه‌ای که امروز براتون آوردم مصاحبه کانال یوتیوب رسمی رونالدوئه که توی این چند روز خیلی سر و صدا به پا کرده. امروز قراره که یکی از ویدیوهاشو دوبله فارسی با صدای خود رونالدو و صدای خود جورجینا ببینید. بیشتر از این حرف نزنم، بریم سراغ ویدیو. اینجا یوار کریستیانو است. موفقیت تضمینیه. همه رازهاتو فاش میکنن. سلام بچه‌ها، اینجا کانال یوتیوب رسمی منه. اولین مهمون ما همسرمه، جیو. بچه‌ها واسه کسایی که نمیدونن چنل رونالدو توی 12 ساعت، فقط 12 ساعت 10 میلیون سابسکرایبر رو رد کرد. تو کسی هستی که من مجبور شدم برای راه اندازی کانال یوتیوب دعوت کنم و من میفهم نظر تو در این مورد بشنوم. این پروژه‌ایه که سالها من بهش فکر کردم، اما حالا این فرصت پیش اومده تا حقیقت رو به ما بگید و من خودم خیلی خوشحالم، خیلی هیجان زدم. چقدر خفن میشه اگه توی ویدیوهای آیندهش طرفداراشو بیاره توی ویدیوها و اونا ویدیو ضبط کنه. این راهیه برای نزدیکتر شدن به طرفدارام. به نظرم بعد از این همه سال فوتبال فکر میکنم یه پلتفرم ایدئال واسه منه که بتونم زندگیمو و تجربه هامو ازش یه محتوای ارگانیک و اورجینال بسازم. فکر میکنم این یه پروژه امیدوار کننده است. با اطمینان میگم موفقیت آمیزه. واقعا که خیلی موفقیت آمیز بود. الان بعد 3 روز چیزی حدود 43 میلیون سابسکرایب داره. اصلا آدم مغزش هنگ میکنه. همه چیزایی که رونالدو با وفاداری خودش، دوست داشتنی بودنش مردم رو جذب میکنه و با اون کنجکاوی که تو طرفدار خودش و کل دنیا موفقیت ایجاد میکنه. خیلی عالیه. آره خلاصه. پس بچه‌ها منم رو حمایت شما حساب میکنم. این پروژه نسبتاً بزرگیه و از اونجایی که نه تنها مردها بلکه بیشتر زنها هم اگه با ویدیو حال کردید لایک و سابسکرایب یادتون نره. قدرت بالایی داره و این واسه من واقعاً خیلی افتخار بزرگیه که این لحظات رو در صحنه فیلم برداری با شما به اشتراک بذاریم و ازش لذت ببریم، با هم دیگه وقت بگذرونیم و به طرفداران نشون بدیم که اینکه ما این رابطه سالم داریم با هم و اینکه ما هم از گوشت خون مردمیم. دقیقاً این خیلی مهمه. به نظرم خیلی باحال میشه. آره خداوکیلی خیلی جالب میشه. فکر کن تو ویدیوهای آینده مسی و رونالدو با هم دیگه سایکون نخندی بذارن، میترکونه. 100% و اگر هم بخوایم با نشون دادن چیزهایی به اونا نشون بدیم. ما هنوز خیلی از چیزهای زندگیمون که پشت درهای بسته هستن نگفتیم و مطمئنم طرفدارها خیلی دوست دارن که بچه‌ها شما بین مسی و رونالدو کدومو انتخاب میکنید؟ من رونالدو رو بیشتر دوست دارم چون بیزینسمن بهتریه. نظر شما چیه؟ رو بیشتر بشناسن و فرصت خوبیه. چون خیلی از چیزای تو رو نمیدونن واقعا. درسته. من نمیتونم اونا رو خوب فاش کنم. همه من رو به عنوان CR7 میشناسن. ما قراره که یوار کریستیانو باشیم. خیلی دوست دارم که نظرتو بدونم. جدی میگم تو مثل راهی هستی که مردم رو بیشتر فرا بخونی تا در کنارمون باشن. بچه‌ها به نظر شما ویدیوهای بعدی رونالدو چی میتونه باشه؟ ولاگ انگیزشی، ویدیوهای پشت سیستم چی میتونه باشه؟ و احساس کنن که بخشی از این مفهوم هستن. میدونی که چی میگم؟ به نظرم که اسم عالیه. علاوه بر خود پلتفرم یوتیوب. آره و نظرم اینه. و این کاملا ایده من بود و فکر میکنم این راهیه برای نزدیک کردن خودم به طرفدارم. بچه‌ها اگه دوست دارید ویدیوهای آینده چنل رونالدو رو دوبله فارسی با صدای خودشون از دست ندید حتما سابسکرایب کنید. خداحافظ بچه‌ها، ممنونم که نگاه کردید. ممنونم که اولین مهمون ما بودید. مواظب خودتون باشید. خدا نگهدار. و این بود از ویدیو ما. لایک و سابسکرایب کانال یادتون نره که خیلی به من انرژی میده. فعلا خدا نگهدار.